همینجاست خانم. خانم بله مرسی. سلام. سلام. فروغ با پاس دوباره دعواتون شده. ما مهری زود خوابیده امشب. این قرص جدیدی که با شام میخوری اخت خواب آوره. فروغ عصری زنگ زد، میگفت موبایلت خاموش. نگرانته، گفت باز دوباره دعواتون شده. جن که ای زنگ بزنه به رو نرو آدم، این مامانای دیگه رفتار کنه که بدون من کجا. آقا جان مادرته، چیزی تو دلش نیست که، فقط نمیدونه چی کار کن. الو باران جان سلام. من اومدم مرکز خرید نزدیک خونه رو تختی که میخواستی داشت برات گرفتمش. حالا اگه ملافمون بنفشه رو میخوای تا اینجام بگیرمش. آها. نه مامان کارم زود تموم میشه میام دنبالت. چطور؟ مطمئنی میرسونتت؟ خیلی خوب. پس منم تا اینجا ماشین میبرم این تعمیرگاه نزدیک خونه. خیلی خوب. بیتا جون چیزی لازم نداری؟ استاد حقیقی هم تو راهن دارم میان. الان میام.
نمیدونم چرا دارم این حرفا رو ضبط میکنم. نمیدونم اصلا چرا اصرار دارم هر چیزی رو به تو بگم. شاید هنوز دوست دارم فکر کنم رابطه ما یک رابطه عجیب و متفاوته. چه سخته که بعد از 8 سال با هم بودنمون باید قبول کنم. چه بد که شکست ریخت. کاش میتونستم، کاش قدرت داشتم بعد اون اتفاق برم. کاش میرفتم و خلاص میشدم و خلاص میشدی از این بندی که دور هم تنیدیم به اسم عشق. ولی نتونستم. کاش پا میشدی آسیم. کی میخوای اعلام کنی؟ چی میخوای بگی؟ هیچ. میدونی چند ساعته دارم فکر میکنم اگه بخوام. الان وقت مناسبی برای فکر کردن نیست میتا. فردا اینجا پر میشه از آدمای جور و جور. میدونم فردا قلقله میشه اینجا. همه چی آماده است. از وقتی رفته همه فقط میپرسن. همه کیان؟ خب اونایی که فهمیدن میپرسن چی میشه، چیکار کنیم، مراسمو کجا بگیریم، به کی بگیم، به کی نگیم. وقت من هیچی اصلا. باشه، همه چی آماده است. ببین اون عکسم دیگه جاش رو دیوار نیست، چون فردا اینجا پر میشه از خبرنگار و شاگرد و 1000 تا دوست آشنا که برای چی باید اصلا این عکس رو به دیوار ببینم. فقط چرا باید بیان تو حریم شخصی من نمیدونم. اونم تو آشفته ترین روز زندگی. آصف آماده است برای رفتن. من آماده نیستم. دل پری داری؟ رفتی آصف؟ از این درد بی درمون راحت شدی؟ شکر خانم خواهر استاد اومدن. سلام شکر خانم. بفرمایید تو شکر خانم.
تو یه دقیقه چیز کن این بچه‌ها رو جمع کن. ایسا کجا داری میری؟ شما باید سرسا نکنید. زیادش نکن. یه دقیقه بازم. چی شده؟ سامان چی شده؟ یه گشت اومده تو کوچه داره بالا پایین میکنه. الو. گوشن خان. گشت اومده که مگه نگفتی اینجا امنه؟ پژمان نه بابا الان یه گوانه اومده در میزنه میگه گشت مشت اومده تو کوچه داره بالا پایین میکنه. همه با هم نریم بیرون. قربانت خداحافظ. نه تو که نیومده. خب در کدوم بره؟ در پشتی. آها اوکی باشه دست دارم باشه قربونت. زنگ بزنم به دایی؟ خودم حلش میکنم. حله بابا صبر کنم در میام. من که بار اول هنوز منتظر حمیدی؟ باز گور شده ها؟ آقا جون دستتون درد نکنه. خیلی خوشمزه است ولی من اشتها ندارم. یه ساعت پیش یه خانومی اومد دنبالت میگشت باهات کار داشت. کی بود؟ فرشته بود؟ بابا فرشته رو میشناسم. کی بود پس؟ چی کار داشت؟ نگفت. ولی پرسید کی برمیگردی. شاید چون موبایلت خاموش بوده اومده. علی حالا شاید دوباره زنگ بزن. این بچه کی اومده؟ شب میمونه؟ آره میمونه. شام چی؟ یه وقت گشنه نخوابه. نه شام خورده. همه چی خورده. بیاس. اینو بگی؟ بسته بخور. ما هم شام خوردیم؟ شام خوردیم آره. خودت کتابتو خوندی؟ کتاب هم دارم میخونم. علی جان من قرصامو خوردم. آره دیدم الان خوردی. هم شام خوردی هم چایتو خوردی هم دواتو خوردی. الان باید بخوابی دیگه. لیلا سلام. خوبی؟ خوبم مرسی. تو خوبی؟ کی برگشتی؟ از کجا؟ فرانسه. وقتی بعد طلاقمون غیبت زد دیگه اصلا بهت نرسید. کلی پیگیرت بودم. از همه دوست آشنا سراغتو گرفتم. هیچ کس ازت خبر نداشت. آخر سرم ماهبانو آب پاکی ریخت تو دستم و گفتی بر نمیگردی. الان که اینجا چه خوب. چه خوب. ماهبانو چطوره؟ مامان خوبه. نمیخوای از شوک درای؟ طبق قانون احتمالاتم خیلی غیر منطقی نیست دو تا آدم تو شهر چند میلیونی بعد 10 سال همدیگه رو ببینن. چقدر راحت میگی 10 سال. این طرف زندگی میکنی؟ آره. تو چی؟ تازه از بخشی کردی. منطقه خوبیه. منم یه 5-6 سالی آمدم اینجا. می‌خواستم به شرکت نزدیک باشم. یادت همیشه مسخره میکردی نه که میرن سر کار ثابت؟ میگفتی 7 صبحم ساعت بلند شدنه. اومدی خرید؟
هنوزم سوالای پرت میپرسی. مرکز خرید واسه چی میاد خرید دیگه؟ نه خب همه برای خرید نمیان. من خودم اومدم فربادو بیارم اینجا بازی کنه. پسرمه 6 سالشه. الان اومده بودم برش گردونم خونه. خیلی خب پس منتظرش نذار، منم باید برم دیگه. داری ازم فرار میکنی؟ فرار چرا؟ ببین لیلا، اون پایین یه کافی شاپ هست شبانه روزیه. بعد از خریدت میتونم ببینمت. الان ساعت 10. من میرم فربادو میذارم خونه، ساعت 11 برمیگردم. منتظرتم. این چیه؟ وصیت‌نامه. البته این روزا محلی نداره. به خاطر خودش میخوام بخونم. بخونی؟ یعنی میخوای مثل فیلم ها همه دور هم جمع شیم بشینیم وصیت‌نامه بخونیم؟ خب بخونیم. بهروز همین یه امشب و یه کمی جدی باشه میشه؟ آره جدیم. بابا همه کسش تو بودی دیگه، وصیت‌نامه خوندن نداره. بچه دار نشدنم از اون ایده های دیوونگی ماست. اولش میگیم باشه، واسه چی؟ بعدش میگیم آره شاید هم خوب باشه. پشیمون که میشی دیر دیگه دیر. یعنی تو الان به این چیزام فکر میکنی؟ به اینکه باید مادر میشدم یا نه؟ آره، به مادر شدم، همسر شدم، زن استاد بودن، موندم تو قاب عکسی که توش همیشه یه سایه. آره به این چیزا فکر میکنم. به این که اصلا هیچ وقت کردم خودم باشم. اینقدر خوب بازی کردم تو این 2 سال که بهروزم حتی هیچی نفهمید. یعنی من واقعا همه چیز تو بودم، اینقدر که تو همه چیز من بودی. بیتا از سر شب هم اینجوری بوده؟ آره فکر نمی کنم گریه کرده باشه. حالش اصلا خوب نیست. قبل از اینکه من بیام اومده بود پایین؟ که چند باری اومد پایین ولی بیشتر بالا بود، بالا سر استاد. نمیدونم با خودش حرف میزد، با استاد. من خیلی نگرانشونم. سامان چی شد؟ هیچی بابا الکی گردت تو بمونی. چی شد بچه کمش کردی آقا؟ چه کمش کردی؟ روشن کن. کجا بریم؟ بیا ببینیم بابا. آقای پژمان خب بیا بابا کجا میگم بشینیم. تو بذار بیا ببینم. افسون ندیم بابا بیا. کاری دارم بابا. تازه میخوام حال کنی. سامان میگم یه نگاه میندازی مطمئنی حالا پلیس بازه چیه تو بابا؟ کجایی هنو اونجایی؟ اونا رفت خوابیدن بابا. چی میگی؟ نگرفته باشنشون. نه کجا گیر کردی بابا؟ رفت خوابیدن. خوشحال تو مینیبوس نشستم میگن چی میگن؟ چرا غافل بودم من اسیر دل بودم. بچه سالمه، چه باحال، به قیافش نمیخوره. قیافش من جیجوری آورده. شکسته داغونه کلا. همشون اینوریه. این اینوریه چرا؟
بچه‌ها قدیم ما با این زنگ زدیم این ور و قطع می‌کردیم. ما زنگ نمیزدیم ما شما زنگ میزدیم بیکار بودی. ببین حالا این تلفن رو هم دیدم تلفن بازی بکنی. نه بابا آره شماره مردم. برو مانی رو بیار. بابا اصلا دیر وقته ول کنید. بچه‌ها لطفا یواش داد بزنین. یواش داد بزنین. بابا دیر وقته ول کنید. دیر وقته. دیر وقته چیکار کنیم؟ پاشیم بریم با نیست. پاشیم تعطیل واقعا سر. درست شد. پاشو. چی دوره ها؟ چی زدی؟ حتی که عشق دارم نشستی ها؟ آها مزرعه سبز فلک دیدم و داس مهنو ساقیا پس بیا بنشین به روی صندلی بیشی بابا چیکار کنی؟ من میگیرم سکوت کنیم بچه اینکه وقت بگیرم سکوت دارم میگیرم اصلا چه کار مهمی دارم سکوت دارم میگیرم کجا میری؟ عمو جون حالش خوب نیست الو سلام کوچولو مامانت خونه نیست؟ الو سلام خانم شما خونه این؟ پس چرا در رو باز نمی کنین؟ من از تاکسی تلفنی زنگ میزنم خانم یعنی چه اشتباه شده؟ خودتون زنگ زدین گفتین دیرتون و الو و بلو اینا صداتون رو که دیگه میشناسم مانی خانم شما یه دقیقه برو جلو در ماشین الان جلو در خونه شماست زنم بچه خاک تو سرت ای بابا حتما اشتباه شده خانم ببخشید تو رو خدا خانم این موقع شب با بچه زابرو شدین حتما اشتباه شده ببخشید تو رو خدا ببخشید این موقع شب با این بچه قطع کن چقدر شد 50 ثانیه 58 ثانیه آقا 58 ثانیه ببین من فقط یه چیز بگم الان من هر چقدر زمانم باشه زمان من و افسون یکی حساب میشه چون من و افسون نداریم الو سلام شبتون بخیر من از طرف پدرتون تماس میگیرم شب‌های شما منو نمیشناسید در حقیقت منم شما رو نمیشناسم من پدرتون رو حدود 1 ساعت پیش توی پارک اندیشه دیدم آره داشت قدم میزد توی پارک اندیشه و گفتش که این شماره پسرمه شما رو به من داد گفت یک حقیقت خیلی مهم رو الو قطعش کردی چرا قطع کردی چقدر شد نمیری تو چیه؟ این ایده ها شما این کاری نیست ولی واقعا اگه آدم یوبسی نبود یه چیزی میگفتم تا فردا صبحم بخند نه تو ایده داری anyway بگیر بذار داره تمرکز میکنه الو سلام خانم شبتون بخیر عذر میخوام این ساعت مزاحمتون شدم من از اداره آب و فاضلاب زنگ میزنم خدمتتون متاسفانه یه مشکلی توی فشار آب پیش اومده میخواستم ازتون خواهش کنم که اگه ممکنه شیر اصلی آب رو ببندین بله شیر اصلی آب ساختمون رو ببندین خب اگر براتون ممکن نیست من میتونم بگم همکارامون اونجا هستن بیان کمکتون کنن بله خواهش میکنم بله گوشی دستم گوشو نگه دستش بله سرکن چی شد؟ چی شد؟ چیه؟ صدایی اومد فکر کنم شتک شد بده من نخم ببینم چی شد وای صدای عجیب غریب میاد چی میاد دنبال چیزی میگردی؟ پیداش کردم
بفهمین شکوه خانم. زخم تو میبینی هر روز؟ چیزی به یادت نمیاره؟ آقا جونی ماجرا اصلا مثل دفعه قبل نیست. من حمیدو دوست دارم. آره اصلا 2 سال پیش همه چیزی از سوء تفاهم بود به خاطر خامی من. من یه شاگردی بودم که استادش رو دوست داشت. از کجا باید میدونستم اون هم ماجرا برام درست میشه؟ آقا جون شما که منو میشناسی. من رفته بودم زندگی کسی رو به هم بزنم. اون همه بلایی که سرم اومد حقم بود. من حقم بود که مرگو با چشمای خودم ببینم. عزیزم دیگه گذشته رو بذار کنار. ولی به نظر من حمید هنوز درگیر اون زندگی. پس چرا دنبال منه؟ شاید دنبال یه هیجانه که وقتی تمام میشه فارغ میشه. نمیشه آقا جون. اذیتم نکن. سلام. سلام. بفرمایید. شما به من زنگ زدین. به نظرتون چی کار میتونم داشته باشم؟ ولی من شما رو نمیشناسم. پس برای چه الان اومدی دم در؟ نکنه دیدی ماشین حمید اینجا نگه داشت فکر کردی حمید اومده اینجا؟ یا شاید هم صدای زنگ موبایلش رو شنیدی فکر کردی در رو وا می‌کنی اونو می‌بینی؟ اصلا نمیفهمم. خوبم میفهمی. من سیمین زن حمیدم. ببینم تو اصلا فکر کردی حمید یه زنی داره که دوستش داره؟ یه بچه‌ای داره که هم دوستش داره هم بهش احتیاج داره؟ فکر کردی یه روزه سر راش سبز میشی و حالا وقت و بی وقت بهش زنگ میزنی و میری و میای و میبینیش؟ نه خیر دختر خانم، از این خبرا نیست. خانم من اینجا پدر بزرگ مادر بزرگم زندگی میکنم. مادر بزرگم خیلی حالش خوب نیست. به سختی خوابش برده. چرا باید شرایط تو رو درک کنم؟ تو شرایط من و بچه‌مو درک کردی که سرتو انداختی پایین اومدی تو زندگی ما؟ کی علی جان؟ کی دم دره؟ چیزی نیست. با آوا کار داره. ماه بانو برگشته. ماه بانو
چند روز جواب تلفنتو نمیده؟ من میدونم از پریشب. میدونی چرا؟ چون احساس کرد من از یه چیزی ناراحتم. فقط همین. امروزم کلن موبایلش رو گذاشت و رفت سر کار. شبم هدیه رو برداشت و رفت شمشک. دیدی؟ اگه تو کاری بهش نداشته باشی اون با تو هیچ کاری نداره. اینطور که شما میگین نیست. به خدا من قسم نمیخواد بخوری. من فقط اینجام که یه چیزی رو بفهمم. یه چیزی بهم میگه تو با اونای دیگه‌ای که تو این سالا بهش گیر دادن فرق میکنی. واسه همین میخوام از خودت یه چیزی بپرسم. اگه تو چشام نگاه کنی و بگی حمید اول اومد تو زندگی تو، مطمئن باش من از اون زنایی نیستم که این کارشو با یه توجیه درک کنم و ببخشم و کنارش بمونم. اگه بگی حمید اول شروع کرد، من برای همیشه میرم. حالا یه کلمه، تو بهش پیله کردی یا حمید اومد تو زندگیت؟ خب با تو هم. من فقط کالباس تو خود اینو جمع کن فعلا. برو برو احمدم برو. برو این چیه؟ بابا یه چیزی آقا شما مطمئنی 12 اینجا تحویل نگشتم. ما بعضی موقع یه چیزی یادمون میره برمیگردیم. چقدر میپرسی مادر من؟ خوبم، فقط یکم خستم. اومدم ماشین رو بذارم تعمیرگاه، دیدم یه مرکز خرید کنارش باز، اومدم خرید. آره باهاش صحبت کردم، گفت مادر دوستش میرسونتش. خیلی خوب، خیلی خوب. باشه، چیزی از بیرون نمیخوای؟ باشه، خداحافظ. فقط سامان اینجا مرتب شد، قشنگ منظره. آره دیگه چی کارش کنیم دیگه. حالا داشتیم میرفتیم یادم بنداز یه پولی بدیم نگهبانه. چه جاری؟ الو سامان قطع نیست؟ قطع نکردن هنوز؟ نه. وای تایمو نگاه کلی جو تایمو نگاه. جون من سب کن زنگ بزنم پشما. سب کن یه دقیقه بچه پر رو سب کن جون یه دقیقه. الو ای خاموش کرده نامه. سامان به خدا صدای ناله میاد، نگاه کن. ناله چی میاد بابا ببینیم. ناله است. ناله است. صدای گربه ای چیزی بابا. صدای هر چی باشه الان نکنه زنه یه بلایی سرش اومده. چه بلایی بابا بچه شدی؟ نمیدونم، میگم اگه یه چیزی شده باشه خب ما وقت. نه بابا این زنی که من صداش شنیدم چایه رو بیده یا مست بود یا خواب بود یا خسته بود، هر چی بود در هر صورت الان این گرفته لالا کرده من و تو و ابو فاضلا و فلان همه رو یادش رفته. وای تو از کجا انقدر مطمئنی؟ خودت از کجا انقدر مطمئنی؟ من مطمئن نیستم، من فقط میگم که خب نکنی یه وقتی گوش میدی به من، دارم حرف میزنم، میگم من مطمئن نیستم اگه اتفاقی افتاده باشه. بابا روزی 500 تا از این تلفن‌ها دارن میزنن به بیمارستان ما، همش هم سرکاریه. ما بخوایم دنبال این چیزا باشیم که بعد مریضا رو بفرستیم خونه‌شون بیافتیم دنبال این داستانا. ما یه صدایی مثل زمین خوردن از اینجا شنیدیم یا نه؟ خوب شنیدی؟ خب الان تو احتمال نمیدی، مشکوک نمیشی که اتفاقی اونجا افتاده باشه؟ نه چه اتفاقی میخواد افتاده باشه؟ دیوون اگه چیزی شده باشه الان یه کاری بکنیم. خب چی کار بکنیم؟ میگی یه کاری بکنیم یه کاری بکنیم. من میگم زنگ بزنیم به پلیس. پلیس؟ پلیس زنگ بزنیم چی بگیم؟ پلیس زنگ میزنیم میگیم این خط رو ردیا بکنه. کدوم خط؟ گلی؟ زنگ بزنیم پلیس بگیم ما این شماره‌ای که نمیدونیم چیه، زنگ زدیم به شماره‌ای که اونم نمیدونیم چیه ردیابی کنن. احمق شدی دوباره. باشو بریم بابا. باشو.
باشه که کلی کار داریم. شکوه خانم یه سر رفت تا خونش یه چیزایی بیاره انگار. گفت بعد از نماز برمیگرده. با پریسا رفت. شیوا هم رفته پایین یکم بخوابه. داره صبح میشه. بیتا نمیخوام ناراحتت کنم، ولی یه چیزایی هست که باید هماهنگ کنیم. به خصوص اگه میخوای رفت آمده به خونه کشیده نشه. هوا که روشن شد اول به انجمن اطلاع میدیم، بعدم بقیه رو خبر میکنیم. چیو؟ برو یکم استراحت کن ببینیم چیکار باید بکنیم. یکم به خودت فکر کن. نمیتونم با خودم فکر کنم. یادم رفته چجوری باید با خودم فکر کنم. به نظر تو اونقدر که من عاشقش بودم اون هم عاشق من بود؟ بیتا با این حرفا به کجا میخوای برسی؟ به جواب سوالام. چون از دیشب که رفته دارم میمیرم. هنوز هیچی نشده، دلم براش تنگ شده. ولی همش این نیست. دست و پا میزنم چون نمیدونم کیم. باور کن گم و کور شدم. منی که خودم میشناختم و تو هم میشناختی تو این 10 سال گم شد. مهندس درجه 1 دانشگاه شریف هیچی نداره جز یه سایه مبهم تو عکسای شوهرش. تو دلت میخواد الان بهت بگم که هنوز جوونی، کلی وقت داری، خیلی کارا میتونی بکنی. خب آره میتونی، ولی مگه خودت این چیزا رو نمیدونی؟ نه، دلم 2 سال پیش این حرفا رو میخواست. بیتا کجا میری؟ بیتا بیتا از چه از تختتون اومدیم بیرون؟ چی میخوای؟ ماه بانو، تو که عادت چای نصف شب علیو میدونی، براش یه فنجون چایی ببر. مهری منم، بیاین بذارمتون تو تختتون. بریم. از دست تو بیشتر دوست داره. مهری بیاین بریم تو تختتون. بریم. یه چایی ریختن که اینقدر بازی نداره. خب براش یه چایی ببر دیگه. باش شما بشینید من میرم براش چایی. اذیت نکن، برو. باش. داشتی میرفتی؟ نه. ببخشید یه لحظه. الو سلام. نه هنوز نرسیدم. بعید بدونم 1-2 ساعت دیگه برسم. آره اگه اذیت میشه برو خونه مامانینا، من فربادم گذاشتم اونجا. باشه. آره حتما میام. چرا چیزی از خودت نمیگی؟ حتما چیزی واسه گفتن نیست. ازدواج کردی؟ آره. با کی؟ با یه آدم، این همه آدم این شهر، این همه مردم. کار میکنه، پول در میاره، اخبار و فوتبال میبینه. البته خیلی وقتها ماموریت مثل الان. بچه داری؟ آره یه دختر. تو چی؟ غیر از اونی که باهات بود؟ منم یه دختر 7 ساله دارم. زنم باران بعد از اینکه ازدواج کردیم دیگه رفت سر کار.
یه خود افسرده شده بود. گفتیم شاید بچه دارشیم. پس تن دادی. با من فکر میکردی بچه روزمرگی میاره و با اون فکر کردی بچه از روزمرگی درت میاره. بچه چه موجود غریبیه تو تصورات تو. مرسی. ما برای چی اینجاییم امیر؟ واسه اینه که بعد این همه سال چشم بالاخره قرار گرفت. بالاخره اشتباه ندیدمت. اشتباه نگرفتمت. خودتی. الان جلوم نشستی. هر روز هر ثانیه تو این شهر با هر نشونه‌ای خیال میکردم که تویی. هر آدمی که جلوم راه میرفت یا هر کی توی ماشین از کنارم رد میشد فکر میکردم تویی. ولی اشتباه بود. تا امشب. هنوز وقتی حرف میزنی فکر میکنم داری برام شعر میخونی. اینا شعر نیست لیلا. این 10 سال زندگی منه که بدون تو رفت. بدون اینکه بفهمم چرا رفتی. تا چند ماه اول فکر میکردم که داری شوخی میکنی. اینم یکی از همون خلخلک بازیاته که همیشه میگفتی که بیا یه مدت از هم دور باشیم، نمیدونم، تا قدر همدیگه رو بیشتر بدونیم. از همین دیوونه بازی خودت. کاش منم اون چیزایی که خیلی جدی گرفتم حداقل فکر میکردم دیوونه بازیه. مثلا چی؟ مثلا همه حرفایی که میزدی راجع به شغلت، کارمون، زندگیمون، اینکه 2 تا کوله بندازیم پشتمون دور دنیا رو بگردیم ببینیم زندگی کجا ما رو میشونه. گفتی بچه نمیخوای، اگه بخوام بچه دارشم میذاری میری. من قبل از اینکه برم 1000 بار از رفتن تو ترسیدم. بعد فکر کردم نمیتونم آرزوهای تو رو برآورده کنم. خیلی وقتا فکر کردم پای نفر دیگه در میونه. ولی دیدم نه. چشمات روزی که گفتی طلاق میخوام یادم نرفته بود. هنوز با من بود. بعد فکر کردم دعوای ماه آخر بود که اینطوری شد. بعد گفتم مگه میشه دعوای احمقانه کارو به اینجا برسونه؟ اینکه فقط من یک کلمه از تو بپرسم اگه بچه بخوام چی؟ زمین و زمان رو به هم بریزی بگی تو این شرایط، تو این موقعیت، وقت فکر کردم به این مزخرفاته؟ ما همه برنامه‌مون رو ریخته بودیم. همه قرارامون رو گذاشته بودیم. همه ترسم از این بود که تو هم شاید مثل مادرت توی یه شرایط سخت داری یه نفره تصمیم میگیری. با تو به اینجا نمیرسیدم لیلا. الان چون رفتم و خاطره همینو میگی امیر. وگرنه 2 سال بعد زندگی من و تو هم همین بود. کار و مشغله و بدو. یادمون میرفت که عاشق هم بود. فکر میکنی زندگی که الان دارم نتیجه یه شروع عاشقانه است؟ راجع به آدم که باهاش زندگی میکنی خیلی بی‌انصافی. من این زندگی رو وقتی شروع کردم که قبول کردم تموم شده. اونم خیلی سعی کرد که منو دوباره بسازه. ولی نشد. فکر کرد شاید بچه بیاد دوباره ساخته میشه. ولی بازم نشد. دوچار باید بود، دوچار یعنی عاشق.
ماما چی شد؟ یواش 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 یواش. مهری جان. ما مهری. مهری جان. آقا جون. ما مهری. چشاتو باز کن عزیزم. ما مهری. مهری جان. صدامو میشنوی؟ مهری جان صدامو میشنوی؟ مهری عزیزم چشاتو باز کن. آقا جون یه کاری کن. مهری. مهری علی هم صدامو میشنوی؟ مهری چشاتو باز کن مهری. علی هم صدامو میشنوی؟ ما مهری. مهری بیدار شو. مهری چشاتو باز کن. مهری خب بخوابم. علی جان جانم تو پیشم میمونی؟ آره عزیزم من همیشه اینجا. نمیری؟ نه پس بخوابم. باشه آقا جان. کاری داشتی سر اصلا تقصیر من شد. من گفتم دوستامون رو جمع کنین شب قبل عروسیمون. پیشو هیچی مگه نمیگی نمیتونیم کاری بکنیم. باشه جمع کن بریم. مرسی بابا منم همینو دارم میگم دیگه. مطمئن باش اصلا هیچ چیش نشده. خانم الان گرفته خوابیده. چیه صدایی میشنوی؟ نه خواب صدا میشنوی تو؟ بیا تو میشنوی منو میشنوم. دیدی حالا؟ وای نه سامان من نگرانم. به خدا یه حس بدی دارم. اصلا یه موج بدی داره از اون ور عجب میاد. غلطی کردیم و زنی که پیر خرف یادش رفته تلفن رو قطع کنه. حالا ما ببینیم توی هچل. مگه اون بدبخت زنگ زده به ما؟ مگه اون بیچاره مزاحم ما شده اینو میگی؟ کلی قطعش کن بریم. جون من قطعش کن. چرا خودت قطع نکردی؟ الو جانم چی شده؟ خیلی خوب خودم میام دنبالت. نه عزیزم خودم میام. آها. باشه پس به مامان پوپک بگو باید بیاد پایین تا تو سوار ماشین شی. باران جا مواظب باشی من نگرانتم. بازم زنگ بزن. خداحافظ. دخترت بود؟ اسمشو گذاشتی باران. یادم همیشه میگفتی اگه دختر داشته باشی دوست داری اسمشو بذاری باران. تو هم همیشه میذاری تو ذوقم. نمیتونم من میرم بیرون هوا. الو جانم چی شده؟ میخوای زنگ بزنی اورژانس تا من برسم؟ مطمئنی؟ خیلی خوب من آره من تا 10 دقیقه دیگه میام. چی شده؟ مامان فشارش رفته بالا قرصاش هم تموم شده باید برم براش قرص بگیرم. پس بریم. مرسی میرم خودم. بریم قرصاتو بگیر.
داستان 2 سال پیش چیه ویتا؟ من هیچ وقت هیچ کس رو بین خودم و آصف تحمل نمی کردم. نمیتونستم تحمل کنم. نمیتونستم ببینم یکی بین من و آصف باشه به هر دلیلی. الان هم نمیتونم تحمل کنم. نمیتونم. برای همینم اینجا. برای همینم اینجام که تو دختری بی سر و پا رو پرت کنم پایین. حولم نده. دارم میفتم پایین. بیفت. کی میخواد تو رو بندازه پایین؟ من نمیخواستم پرتش کنم پایین. نمیخواستم پرتش کنم. فقط میخواستم ببینه که منو ببر پایین. بریم. با تو هم یعنی چی که کاش که زودتر اینجوری میشد؟ یعنی که من راجع به آدمی که هر جا با من مخالفه فکر میکنه من توهم زدم بیشتر فکر میکردم. فکر میکردی؟ راجع به من فکر میکردی؟ آره فکر میکردم. من و تو فکر کردیم که خواستیم با هم باشیم. آره خب لابد تو فکر کردی، من فکر نکرده بودم. من احمق بودم. خانواده‌ام خوب تو رو میشناخت که این همه شرط گذاشت جلوی پای من. آره حتما این حرفم حرفای اونا نبوده که تو بهشون گفتی رود نمیشده. بابا بیشتر از این گند نزن تو رو خدا. گندو تو زدی با این بازی مسخره‌ات. کی من با تو مخالف بودم بهت گفتم تو توهم زدی؟ نمیدونم، من اصلا نمیفهمم چی میگی تو. من این رفتار بی تفاوت تو نمیشناسم. نبایدم بشناسی. الان 3 ساعت منو انداختی تو این وضعیت مسخره. خودت هم میدونی هیچ کاری از دستمون بر نمیاد. به هر کیم زنگ بزنیم میخنده بهمون، دستمون میندازه. اون وقت یه شب مونده به عروسیمون منو دست با بسته انداختی گوشه رینگ که بخوای این حرفا رو به من بزنی؟ که من وقتی تو رو نمیفهمم میگم متوهمی؟ که من بی تفاوتم به آدما؟ دیگه چه ایرادایی دارم که نمیدونستم؟ بگو بدونم. با مهری نگی. مگه اصلا دیگه حواسش به این خیال هست؟ ماهبانو کیه آقا جون؟ مهری امشب منو باهاش اشتباه گرفت. قبلا هم اینطوری شده. اون موقعی که خیلی حواسش نیست. تا حالا برات پیش اومده که یه چیزی رو دوست نداشته باشی به یاد بیاری؟ آره ولی کاش یه دگمه داشتیم ور مغز که وقتی میزدیمش خودمون و همه دنیا یادمون میرفت که چیا شده. من حتی یه زمانی اسمش هم به زبان نمی آوردم چون دلم میلرزید. بعدم هیچی نمیگفتم که مهری ناراحت نشه. بعد دیگه یه روز همه چی تموم شد. ولی حالا که مهری همینجور هر چند میره تو گذشته باز دوباره اسمشو میگه. من و مهری یه زندگی پر از عشق و پر از راز رو با هم گذروندیم. به هر حال فکر این که یه روز من میرم و یه سری حقایقم با من میرن زیر خاک خیلی ناراحتم میکنه. سنگینه برام. ماهبانو هم یه دونه از اون رازاست؟ بیشتر یه سواله. چی شد؟ اصلا چرا؟ من هنوز 20 سالم نشده بود منو فرستادن فرنگ.
حقوق میخوندم موقع. اونجا تو دانشگاه با یه دختر دیوونه ایرانی آشنا شدم. ماهی. این ماهبانو. همونجا با هم ازدواج کردیم و قرار بود با هم برگردیم. فقط نمیدونم چی شد که دیگه نیومد. و بعدم پیغام فرستاد که مثلا نمیخوام باهات زندگی کنم. چرا؟ بهانه‌گیر شده بود. تلخ. سر چیزای احمقانه با هم دعوا میکردیم. وقتی هم برگشتم ایران اصلا برای نفس کشیدنم دیگه انگیزه نداشتم. اون موقع مهرینا همسایه‌ام بود. مهری هم همه چی رو میدونستا. چون اصلا قبل از رفتنم منم بخواست. همینجور وایستاد من میخوام زنت بشم. منم تو اون حال گیج و منگ اصلا نمیدونستم چی درسته چی غلطه. دیگه خودمو سپردم بهش، گفتم به هر حال اینم خسته میشه میذاره میره دیگه. چون به هر حال نصف من مونده بود اون ور دیگه. پیش ماه بود. ولی اینقدر وایسا تا نصف دیگه منم گرفت. وایساد آقا. یه جوری که اصلا انگار هیچ وقت ماهبانوی وجود نداشت. برای ماهبانو که همه من شد. شما شاعر بودینا. ولی ماهبانو همه چیز من نبود. اگه بود نمیتونست بذاره بره. گاهی وقتا موقع که دستمون به یه چیزی نمیرسه دلمون واسش میتپه میدویم. ولی وقتی بهش میرسیم وقت میبینیم چه طبل تو خالی بود. اون همه احساسات. هر وقت یه چیزی رو داشتی و دلت تپید اون وقت عشقه. همینجا نگه دارم میر. تو همین کوچه ای؟ آره همینجا پیاده میشه. من الان زندگی خودمو دارم امیر. تو هم همینطور. بیشتر از این به زندگی من نزدیک نشو. امیر برو. مامان باران. مامان منتظر من بودی؟ آره. چقدر میشه؟ سلام مایی جون. سلام. اونقدر خوب بود. کاشکی بودی. برو خوش لباسات گذشت. عوض. بذار برای مایی تعریف کن. برو چی لباسات شد؟ عوض کن بعدش تعریف کن. مامان خیلی نگرانت شدم. اذیت شدی؟ خوب میشم الان.
رفتش دیدم قرصام تموم شده، یادم رفت بهت بگم. خیلی امشب رفت بالا. فکر و خیال زیاد کردی؟ نه بابا، خود کاربار کردم، اتاقا رو برا کردم، فشارم گرفتم 18 بود. خودتو خسته کردی دیگه. مگه دکتر بهت نگفت اگه بی دلیل فشارت رفت بالا باید بری متخصص قلب؟ خودم فردا برات وقت میگیرم. حالا که بهترم. مامان دمپایای من کجاست؟ ببین باران، اگه بغل تختت نیست حتما توی یکی از این کارتوناست. ولش کن الان. من میدونم کجاست، بهش میدم. فقط تو 2 سال جون کندی؟ معلومه من 2 سال دهنم صاف شد تا هرچی تو اون خانواده‌ات خواستین رو جور کردم. چرا انقدر داد میزنی؟ دلم میخواد داد بزنم. چی میگی تو؟ تو بچه‌ای، تو نمیفهمی. همه چی واسه شوخیه، میدونی؟ دست خودت نیست. اصلا برای تو مهم نیستی چی. اصلا تو فکر نمی‌کنی. اصلا دلت نمیخواد بزرگ شی گلی. مگه زندگی کردن، مگه زندگی مشترک الکیه؟ همینجوری عروسی کردیم؟ آره. بلند شو زنگ بزن بگو تعطیل عروسی آقا. به هر کی دلت میخواد زنگ بزن. بگو اصلا به درد هم نمیخوردی. آره معلومه که زنگ میزنم. پس چی که زنگ میزنم؟ جواب دادنته. آره زنگ میزنم فقط به خاطر اینکه تو فکر میکنی تو این 2 سال 1000 تا کار کردی. من هیچ کاری نکردم. نه سامان. من نجنگیدم بابام سر تو، سر اینکه الان زوده، سر اینکه تو اصلا شرایط ازدواج نداشتی، سر اینکه اقامت کوفتیمو تو آلمان کنسل کنم بمونم اینجا با تو زندگی کنم. من که داشتم میرفتم، خواستم درسمو بخونم تازه. خب میرفتی برو همین الان برو راه جاده دراز واسه چی منتش سر من میذاری؟ هم بهتر بود هیچ کاری نمی‌کردی، ولی الان منتش سر من نمیذاشتی. من منت میذارم؟ من منت میذارم سر تو؟ من هر کاری کردم دوست داشتم، دلم خواسته. هیچ منتی هم توش نیست. 10 بار دیگه هم پیش بیاد باز این کارو میکنم. من نمیفهمم مثلا الان این موضوع چه ربطی به عشق و علاقه و رابطه ما داره. منم نمیفهمم. منم ربطشو نمیفهمم. منتها تو گفتی کاش این اتفاق زودتر میافتاد. گفتی یا نگفتی؟ حرف خودت بود دیگه. خب گفتم. ولی من گفتم یه اتفاقی افتاده، شاید یه آدمی به کمک ما احتیاج داشته باشه. همین. خب خودت برو کمکش کن. آقا خودت برو کمکش کن. واسه چی به من میگی؟ برو زنگ بزن پلیس، برو زنگ بزن اورژانس، آمبولانس، هر چه دلت میخواد. واسه چی منو بندازی به گوخوری؟ مگه من این بازی لوسو به منظر راه انداختم؟ مگه من زنگ زدم اون زنه رو سر کار گذاشتم؟ نه من زنگ زدم. من سر کار گذاشتم. ولی اگر تو زنگ زده بودی، اگه با تلفن تو یه اتفاق بدتری افتاده بود، من اون موقع خیلی به من و تو بودنمون فکر نمی‌کردم. پیغاممو گرفتیم؟ آره متاسفانه اتفاق بعد افتاده که حالا میگم بهتون. من سخنرانی هم نمیتونم بیام. بهشون گفتم جوجمان بچه های عکاسی رو بندازن 2 روز دیگه. لطف میکنیم. آره حالا حتما صحبت میکنیم. قربون شما، خداحافظ. ای بابا. چی تو سرته بیتا؟ نمیخوام روزنامه ها بفهم. نمیخوام جواب تلفن رو بدم. نمیخوام صدایش خبرنگار رو بشنوم. ببین بیتا، 3-4 ساعت دیگه تلفن‌ها شروع میکنم به زنگ زدن برای اینکه خبری از آصف بگیرن. کافیه گوشی رو برداری و اولین نفر خبر بدی. خیلی طول نمیکشه همه میفهمن. این چیزایی که خودم میدونم هیچ تکرار نکن. شکل دیگه هم داره. اینه که اصلا هیچ تلفنی یا جواب ندی. به هیچ کس هم خبر ندی. خیلی خلوت مراسم رو برگزار کنی. وقتی بقیه میفهمن که همه چیز تموم شده، فوقش یه توضیح مختصرم به انجمن و مطبوعات میدی و همین. ولی اینم مهم نیست. مهم اینه که از این حال در بیای، آروم شی. بدون آصف. آصف که همیشه هست اگه تو بخوای. ولی حرف من این نیست. حرفم اینه که اگه بخوای خودتو پیدا کنی، راه سختی داری. اول باید این 10 سال بذاری زمین. میتونی؟
میتونی از اول شروع کنی؟ میتونی بری سر خط؟ به کی داری زنگ میزنی؟ یکی از این بدبختی دارم. سامان، پدر بزرگ من پزشک منطقه جنگی بود. به قول خودش یه یادگاری تو قفسه سینه‌ش از همون دوران داشت که به خاطر همون خیلی وقتا نفسش تنگ میشه. ولی اون شب لعنتی هی بد و بدتر میشه. انقدر بد که دیگه صداشم در نمیاد، تا اینکه بالاخره ساعت 3 صبح تلفن خونمون زنگ خورد. صدای خرخر پدر بزرگ. 1 ساعت بعد بالا سرش بودیم، بردیمش بیمارستان. رفت اتاق عمل. گفتن اگه فقط نیم ساعت زودتر آورده بودیمش، فقط نیم ساعت. سامان، من لیست تلفن‌های اون شب پدر بزرگ رو چک کردم. پدر بزرگ اون شب 1 ساعت قبل از اینکه به ما زنگ بزنه زنگ زده بوده به پلیس، ولی هیچ وقت نفهمیدیم چرا. نیم ساعت بعدش هم به اورژانس. انگار صدای خرخر پدر بزرگ برای هیچ کس اهمیت نداشت. هیچ کس. الو. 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 قطع کرد. من برم به دکتر سامانی زنگ بزنم ببینم کی میاد. نمیخوام نشنیده بری. باورش برات سخته، میدونم.
هیچ وقت فکر نمی‌کردم ازم بر بیاد. من با آوا قرار گذاشتم. دیدمش آصف یه جای دور. اون اومد تو زندگیمون. یه حسی، یه حالی تلختر از هر چیزی که فکرشو کنی نشونم داد. منم باید همین کارو میکردم و کردم. اون رفت چون من کاری کردم که بره. اون رفت و تو سکوت کردی. از تلخی من چیزی کم نشد. شاید یه روز دوباره تو برام مثل بقیه نباشی. کاش روزی نرسه که فکر کنم غلط قضاوت کردم و دیگه دیره. کاش بلند میشدی آصف. کاش همش یه خواب لعنتی بود. نمیدونم هیچ وقت به این نوار گوش کردی یا نه. لیلا بیداری؟ چرا اونجا نشستی؟ خوابم نمیبرد. خب چرا تو تاریکی نشستی؟ چیزی شده؟ نه. چرا؟ یه چیزی شده؟ امشب امیر رو دیدم. امیر؟ امیر طایفه؟ کی؟ قبل از اینکه ماشین رو بذارم تعمیرگاه امیر منو رسوند. اون باران رو دید؟ آره. یعنی چی باران رو دید؟ تو چی گفتی؟ گفتی کیه؟ ما با هم یکم حرف زدیم، از زندگیامون گفتیم. منم گفتم بعد اون ازدواج کردم و یه دختر دارم. اونم باور کرد؟ چرا باور نکنه؟ مگه خودش ازدواج نکرده؟ مگه بچه نداره؟ پس بالاخره همو دیدی؟ اگه میدیدیش اصلا نمیشناختیش. همون جوری بود که میترسیدم یه روز با من بشه. همون جوری که اگه بهش میگفتم بارانو دارم و میخوام نگه دارم قبول کنه، ولی یه روز کنار منم اونجوری شه. ماهی تو قبل از اینکه با بابا ازدواج کنی هیچ وقت نخواستی به علی برگردی؟ علی؟ وقتی ازش جدا شدم هیچ وقت فکر نمی کردم از اون بیماری لعنتی نجات پیدا کنم. وقتی هم که نجات پیدا کردم دیگه خیلی دیر شده بود. تو به چی فکر میکنی لیلا؟ نکنه کی میتونه 10 سال برگرده عقب و خودش رو جای من بذاره؟ بفهمه من این همه سال چی کشیدم. هیچ کس نمیتونه خودش رو جای تو بذاره. توقع نداشته باش کسی حقو به تو بده، همونطور که هیچ کس حقو به من نداد. این عکس خیلی وقت با گم شده بود. کجا پیداش کردی؟ جعبه. نه اینجا تو عکس جعبه نیست.
کجا پیداش کرد؟ جعبه بود آقا. آقا جون اینی که پشت عکس نوشته یعنی چی؟ تاریخش مال قبل از تولد مامانم. خب اگه دیدی لابد باید میدیدیش دیگه. یعنی میگین که مامانم دایی فریباز چیزی عوض میکنه؟ آخه من میخوام آخه یعنی چطوری؟ دیگه صبح شد. سامانی هم باید بیاد دیگه. نمیخواین تلفن جواب بدین هنوز؟ دیگه صبح شد.